یه نکته هم درباره ماه شعبانه. از ماه شعبان نباید غفلت کرد. ماه شعبان از اول تا آخرش عید است، مثل ماه رمضان. ماه رمضان هم از اول تا آخرش عیده، عید اولیاء الله. هر روزی که در آن موقعیتی وجود داشته باشد که انسان بتواند به صفای نفس خود، به نورانیت دل خود بپردازد، اون روز روز مغتنم و روز عید است. ماه شعبان ماه همین فرصت هاست، از روز اول تا روز آخر. استغفار در این ماه، دعای در این ماه، زیارت در این ماه، تضرع در این ماه، قرآن خوندن در این ماه، نماز خوندن در این ماه، اینا همه فرصت. ما برای آبادی دنیا همه تلاشمون رو باید به کار ببریم، در این تردیدی نیست، اما برای آبادی دل هم باید تلاش کنیم. دلمون رو باید آباد کنیم. با دل آباد است که میتوان دنیای خوب آفرید. دل اگر آباد نبود، دل اگر چرکین بود، دل اگر سیاه و گنهکار بود، تکنولوژی رو ممکنه جلو ببره، فناوری به وضعی که امروز رسیده و بالاتر از او برسه، اما دنیا دنیای شیرینی نیست. دنیا دنیای تلخ است، دنیا دنیای بی‌عدالتی است. دنیای شیرین اون وقتی می شود که تصمیم گیرندگان، اقدام کنندگان، حرکت کنندگان و اگر بشود عامه مردم دلهاشون آباد باشه، دلهاشون روشن باشه. از ماه شعبان غفلت نکن.